طی شد این عمر تو دانی به چسان، پوچ و بس تند چنان باد دمان. همه تقصیر من است این که نکردم فکری، که تعمق ننمودم روزی ساعتی یا آنی، که چسان میگذرد عمر گران. کودکی رفت به بازی، به فراغت، به نشاط، فارغ از نیک و بد و مرگ و حیات. همه گفتند کنون تا بچه است بگذارید بخندد شادان، که پس از این دگرش فرصت خندیدن نیست، بایدش نالیدن. من نپرسیدم هیچ که پس از این ز چه رو نتوان خندیدن، نتوان فارغ و وارسته ز غم همه شادی دیدن، همچو مرغی آزاد هر زمان بال گشادن، سر هر بام که شد خوابیدن. من نپرسیدم هیچ که پس از این ز چه رو بایدم نالیدن. هیچ کس نیز نگفت. هیچ کس نیز نگفت زندگی چیست، چرا می آییم، بعد از این چند صباح به کجا باید رفت، به چسان باید رفت، با کدامین توچه به سفر باید رفت. من نپرسیدم و کس نیز مرا هیچ نگفت. نوجوانی سپری گشت، به بازی، به فراغت، به نشاط، فارغ از نیک و بد و مرگ و حیات. همه گفتند جوان است هنوز، بگذارید جوانی بکند، بهره از عمر برد، کام روایی بکند. بگذارید که خوش باشد و مست، بعد از این باز ورا عمری هست. یک نفر بانک برآورد که او از همکنون باید فکر فردا بکند. دیگری آوا داد که چو فردا بشود فکر فردا بکند. سومی گفت همان گونه که دیروزش رفت بگذرد امروزش همچنین فردایش. با همین احوال من نپرسیدم هیچ که چسان دی بگذشت، آن همه قدرت و نیروی عظیم به چه ره مصرف گشت. نه تفکر، نه تعمق و نه اندیشه، دمی عمر بگذشت به بی‌حاصلی و مسخرگی. چه توانی که ز کف دادم مفت، من نفهمیدم و کس نیز مرا هیچ نگفت. قدرت عهد شباب می توانست مرا تا به خدا پیش برد، لیک بیهوده تلف گشت جوانی. هیهات. آن کسانی که نمیدانستند زندگی یعنی چه راهنمایم بودند. عمرشان طی میگشت بی خود و بیهوده و مرا میگفتند که چه آنها باشم، که چه آنها دائم فکر خوردن باشم، فکر گشتن باشم، فکر تامین معاش، فکر ثروت باشم، فکر یک زندگی بی جنجال. کس مرا هیچ نگفت زندگی خوردن نیست، زندگی گشتن نیست، زندگانی کردن فکر خود بودن و غافل ز جهان بودن نیست. ای صد افسوس که چون عمر گذشت معنیش میفهمم، حال میپندارم. هدف از زیستن این است رفیق، من شدم خلق که با عزمی جزم پای از بند هواها گسلم، پای در راه حقایق بنهم، با دلی آسوده فارغ از شهوت و آز و حسد و کینه و بخل، مملو از عشق و جوانمردی و ذوق، در ره کشف حقایق کوشم، شربت جرأت و امید و شهامت نوشم، زره جنگ برای بد و ناحق پوشم. آنچه آموخته‌ام بر دگران نیز نکو آموزم، شمع راه دگران گردم و با شعله خیش ره نمایم به همه، گرچه سراپا سوزم. من شدم خلق که مثمر باشم، نه چنین زائد و بی جوش و خروش، عمر برباد و به حسرت خاموش. ای صد افسوس که چون عمر گذشت معنیش میفهمم، حال من میفهمم که این 3 روز از عمرم به چه ترتیب گذشت. کودکی بی حاصل، نوجوانی باطل، وقت پیری غافل. به زبانی دیگر کودکی در غفلت، نوجوانی شهوت، در کهولت حسرت.